میگیره. یه جوری نه اینقدر برام سابقه‌ای که دارم درخشانه که خوشحالم میکنه. من آذین موحدم، 63 سالمه، 4 بهمن 1339 در تهران به دنیا آمدم. من از 9 سالگی هم تو این خونه زندگی میکنم. حالا من خودم قربان انقدر شیر خورم که به ذوق شیر پفی این صبح از خواب میشم، با قهوه میخورم، ولی حواسم نبود که یه عده ممکنه که با شیر دوست نداشته باشن. از کجا شروع بکنم؟ پدر من شهرتش به نام مهندس نظام الدین موحد، یکی از مهندسین دوره 4 دانشکده فنی بود که سدهایی که امروز در ایران ما هنوز ازشون داریم بهره برداری میکنیم، همینطور الکتریفیکیشن روستاهای ایران، اینها همه طرحهای بزرگی بودن که در زمان زمامداری پدر من در وزارت نیرو به عنوان مدیر کل طرح‌ها و بررسی‌ها در حقیقت انجام شده و از این جهت یاد میکنم به دلیل اینکه باور واقعی به خدمتگزاری برای منافع مردم داشت. به چه دلیل؟ به دلیل که پدر من از همون سال 1323 از بنیانگذاران حزب ایران میشه و اولین حزب میتونیم بگیم پیشرو که بدون وابستگی به نیروهای خارجی برای ایرانی، به دست ایرانی و به فکر ایرانی، چون این شعارشون بوده، باعث و بانی پیشرفت اجتماعی و توسعه اقتصادی و واقعا سعادت ملت ایران بشیم. دوره دبستان رو در یک مدرسه 2 زبانه خوندیم، مدرسه میسمری، و بعد وقت برای دوره دبیرستان هر دومون به مدرسه ایران زمین رفته بودیم که مدرسه امریکایی ها بودش در اصل. من وقتی وارد مدرسه ایران زمین شدم به عشق ارکستری که تو مدرسه بود تصمیم گرفتم که ساز فلوت بزنم و در اون مدرسه خب میگم نحوه آموزش موسیقیش جالب بود، به دلیلی که ما صرفا ساز یاد نمیگرفتیم، مرتبا تو برنامه‌های مختلف می‌زدیم، تئاترهای موزیکال مدرسه اجرا می‌کرد و خب براش ارکستر تشکیل میشد. بدون شک مدرسه ایران زمین و فرصت‌هایی که اون مدرسه فراهم کرد در رسیدن من به یک همچین در حقیقت راهی 100% اثرگذار بوده. در اون مدرسه به زبان انگلیسی بودش، بنابراین واقعیتش من با یه فرهنگ امریکایی آشنا بودم، لذا رفتن به دانشگاه آمریکا در سن 18 سالگی اونقدر چیز عجیب و غریبی نبود، به خصوص برای من که رشتم موسیقی میدونستیم قراره که باشه و عدم امکاناتش در اون دوران در ایران واضح بود که برای ادامه تحصیل به امریکا خواهم رفت و من تیر 58 از ایران رفتم. احساسات متفاوتی دارم. خونه خب در حقیقت قلمرو مادر پدر من بوده، به دلیل اینکه مادرم به خاطر شخصیتی که داشت بسیار آدم مردمداری بود مامان من، بنابراین خونه مکان رفت آمد انواع و اقسام آدم‌هایی که از سطوح مختلف اجتماعی زیر چتر و حمایت دلسوزانه مادر من واقعا بزرگ شده بودن. این یه بچی از این خونه است. از طرف دیگه برای پدر من سالیان
پایان سال جلسات حزب ایران، جلسات جبهه ملی در همین خونه برگزار می شده، یا خونه‌ای که من شاهد حمله نیروهای اطلاعات جمهوری اسلامی بودم که از دیوار این خونه آمدن و ریختن تو خونه که پدر منو چندین بار دستگیر بکنن، تا متاسفانه دوران انزوا و سکوت برای باز دوباره مادرم سالهای بعد از انقلاب، که خب من و خواهرم در ایران نبودیم چون در امریکا درس می‌خوندیم هر دومون، و مادر من تنها تو این خونه مجبور بود زندگی بکنه و بخش من فکر می‌کنم مهمی از تاریخ این خونه بوده که با اقتدار و با صلابت مادر من بدون اینکه ابرو خم بکنه این خونه رو حفظ کرد. مادر پدرم سر سفره 7 سینی نیست، نمیدونم مال چه سالیه، قاعدتاً بعد همون سالهای مثلا فکر میکنم اواخر دهه 70 باشه. من که از امریکا برگشتم برگزاری کنسرت ها تقریباً امکان پذیر نبود. من خودم با تلاش خیلی زیاد بالاخره موفق شدم که اولین کنسرتم رو، چون اصلا خانومی اون موقع کنسرت نمیداد، کنسرت های عمومی برگزار نمیشد، تک و توک شاید کنسرت هایی مثلا در سفارتخونه ها برگزار میشد، من نهایتا موفق شدم که اولین کنسرت عمومی رو در ایران بعد از انقلاب در فرهنگسرای بهمن در حقیقت برگزار بکنم با یه پیانیست اتریشی، و همین باعث شدش که حضور من در هنرهای زیبا یک رنگ و بوی متفاوتی بگیره که این فقط نیامده مثلا بیاد درس بده بره، و این خب کمک کرد که من تعداد زیادی جوانهایی که در ایران علاقه‌مند به رشته موسیقی بودن، نه تنها ساز فلوت، از سازهای دیگه پاشون به این خونه باز بشه. و در سالهای 73 74 75 76 اون موقع اصلا سالن‌ها در اختیار عموم برای اجرا نبود، این خونه مکان برگزاری کنسرت‌های دانشجویی و جوان‌ها بود سال، و پدر مادر منم با تیب خاطر تمام صندلی ها میرفت بالا، اینجا صندلی میچیدیم و کنسرت ها اینجا برگزار میشدن. بنابراین این خونه یک خونه بسیار خاصیه، همه جور اتفاق در حقیقت درش افتاده و خب برای من و خواهرم بسیار بسیار ارزشمنده و شاید الان واقعا نگهداری این خونه برای ما خیلی خیلی دشوار شده، ولی واقعا برای ما خیلی سخته که فکر کنیم یه روزی میخوایم این خونه رو از دست بدیم. شانس رو داشتم که از دوره فوق لیسانسم شامل یک بورس در حقیقت استادیاری شدم و از همون اولی که دوره فوق لیسانس رو شروع کردم در زیر نظر استاد فلوت دانشگاه هم فلوت درس میدادم و همین که در ارکستر موسیقی معاصر اون دانشگاه میزدم. این عکس من در سالی است که وارد دانشگاه ایلینوی شدم به عنوان دانشجوی دوره دکترا و به دلیل بورسی که داشتم به عنوان استادیار تدریس می‌کردم و این دفتر کارمه و اینجا دارم درس میدم به این خانم ایمی وورا، یه دختر دانشجوی دوره لیسانس بود امریکایی، و این عکس به خاطر این هستش که ایشون یک دوستی داشت ایرانی که عکاس بودش و این دوست ایرانی رو هی به کلاس‌های ما می‌آورد چون اونم می‌دونست که من استادم و ایرانی هستم و این عکس رو گرفتن. تعدادی از این عکس‌ها دارم. به مجردی که درسم تموم شد برگشتم به ایران و نقصان فرهنگی رو من از همون سالها احساس کردم که چقدر موسیقی اصلا در یک بستر کاملا اشتباهی تو این مملکت داره توسعه پیدا میکنه. تلاش خیلی زیادی میکنن اساتید، ولی مایندست، یعنی ذهنیت این افرادی که در موسیقی واقعا زندگیشون رو گذاشته بودن، میدیدید واقعا اصلا نمیدونن سبک موزارت چیه، اصلا نمیدونن منظر فکری زیبایی شناسی باخ چی بوده، چرا این آهنگسازا میزدن این قطعات رو، ولی هیچ گونه درکی از اون فرایند فرهنگی که منجر به این جریان‌های واقعا زیبایی شناسانه، توسعه جوامع، توسعه تفکر، توسعه اندیشه، این هنر همیشه ضامن اصلا این تحولات بوده. من میدونم اینا فقط پوزش اینه که من تون تر زدم، تو کمتر تون زدی، اون نمیدونم فلوتش طلاست، چرا این یکی اصلا با یه فرهنگی مواجه شده بودم که انقدر به
نظرم عجیب بود. همه اینها واقعا در اون سفر، یکی دو تا سفری که من در دوران حرفه‌ای شدنم قبل از اینکه دکترامو تموم بکنم حتی تقویت کرد آنچه که از پدر مادرم یاد گرفته بودم که باید بیام به خاطر رشته خودم هم شده. حالا اصلا بحث مردمی و توسعه انسانی رو فعلا بذاریم کنار، به خاطر توسعه موسیقی و تفکر موسیقی در بستر اطلاع فرهنگی وظیفه برگردم به این مملکت، چون داره از این هنر سوء استفاده میشه. دانشگاه تهران از زمان کودکی برای من یک نماد آزادی خواهی و یک مثلا مثل کوه بود. انقدر پدر و مادرم بهش اعتقاد داشتن، سردر دانشگاه تهران مثلا مثل قرآن بود بر ما، مثلا که وای اگه یه روزی بتونیم این تو مثلا این بود که چه افتخار بزرگیه. واقعا مادر پدرم اینجوری به دانشگاه تهران فکر می‌کردن، خصوصا پدرم. پدر مادر من مراسم عروسیشون رو در باشگاه دانشگاه تهران در سال 1335 گرفتن و اون موقع این باشگاه بسیار بسیار باشگاه مجلل و زیبا و مادر من در همین حیاتی و این باغچه هایی که اینجا میبینیم در کنار همین درختان کاج با لباس زیبای دکولتش کلی عکس داره و خاطرات بسیار زیبایی رو همیشه از این باغچه و برفی که اینجا رو گرفته بود، ولی مامانم با لباس دکولته وسط این برفا راه میرفته و عکس‌ها رو گرفته برای ما همیشه تعریف میکرد. لذا اینجا خیلی یه حس تعلق خانوادگی هم من حتی بهش دارم. روزی که آمدم به ایران خیلی سختی کشیدم که بتونم به عضویت هیئت علمی اساساً در بیام. به من گفته بودن دانشگاه تهران استاد موسیقی کلاسیک نمیپذیره، چون در از انقلاب گرایش دانشگاه تهران مشخصاً در حوزه موسیقی دستگاهی و موسیقی ایرانی بودش. من به دیدن آقای دکتر اکرمی رفتم که در اون دوران رئیس دانشگاه هنر بودن و ایشون به من گفتن که خانم موحد، تحصیلات برای ما اولویت نداره، تعلقات فکری برای ما از مسائل بسیار بسیار مهمتری هست و متاسفانه ما شما نمیتونیم استثنا کنید. و من به فشار پدرم که دیگه تا این موقع پدرم دیگه از زندان اومده بود بیرون و گفت این مسئله رو شکایت کنید، این مسئله برای رسیدگی بشه. چطور ممکنه دکترای موسیقی اونم از دانشگاه ایلینوی؟ و من اتفاقا مراجعه کردم و خانم نازنین به من گفتن که اخیراً در وزارت علوم یک کمیسیونی تشکیل شده به نام کمیسیون جذب استاد و من مراجعه کردم به این دفتر که در ساختمان وزارت علوم در خیابان ایران شهر بود و هنوز هم میگم بسیار بسیار من از این مدیر کل اون دفتر ممنونم. اسمشون هم یادم مونده، دکتر سورابادی نامی بود و ایشون پرونده من پذیرفت و شکایت من رو و بعد از 2-3 هفته به من زنگ زدن و گفتن که شما با دکترای موسیقی چرا میخوایم برید دانشگاه هنر؟ جای شما دانشگاه تهرانه. این خیلی جالبه. ایشون به من گفتن ما پرونده شما رو میفرستیم به دانشگاه تهران. نهایتا دکتر افروز بودن در اون دوران به عنوان رئیس دانشگاه تهران و من اون موقع دعوت شدم که به عنوان در حقیقت استاد قراردادی در گروه موسیقی دانشگاه تهران شروع به کار بکنم. این آغاز ورود من به گروه موسیقی دانشگاه تهران بود. رابطه میانی بین انگشت‌ها که از یه نوت به یه نوت دیگه من میخوام برم، بعد یه حس امن برای حرکت واسه شما ایجاد بکنه. و یاد دوست عزیزمون سارا مرشدی بخیر که میگفت مار قوی دست راسته. اوکی؟ پس ساز میافته پایین و این میاد اینجا و من یه کوچولو میارمش جلو. این تعادل من به راحتی الان دارم، میتونم برقصم، هر کاری بکنم و هیچ چیزی به هم نمیخوره. تفسیر موسیقی ابزار داره در حقیقت، یعنی که ما چجوری موسیقی رو درک بکنیم، مهمترین عنصرش درک ساختاره. مثلا دی ری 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 تموم شد. دی ری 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 بام بارا بام با دی را را ری
اصلا این واحدها رو افراد جدا نمی‌کنن تو فکرشون و تو روند شکل‌گیری. درست مثل این میمونه که شما شعر حافظ رو بخونید، افسر سلطان گل پیدا شد از طرف جهان مغز شاه مبارک را طرف از همه. هیچ کس نمی‌فهمه اصلا چی گفتین. من چندین سال بود در دانشگاه تهران درس میدادم، ولی واقعا فضا رو سنگین کرده بودن برام. مرتبا مسائلی ایجاد میکردن، عدم تمدید قرارداد. واقعا یه دوره دیدم من دیگه خیلی خسته شدم از دست این دانشگاه تهران. چقدر من دیگه نامه بنویسم، چقدر هی برم به این بگم، هی به اون بگم، باز اینا هر کاری دلشون میخواد خودشون بکنن. تو این فکرات تو ذهنم بود. عصری بود آمده بودم به خونه و داشتم همشهری رو ورق می‌زدم، یهو دیدم پایین روزنامه همشهری نوشته که an international organization. من یهو که خوندم استخدام در حوزه برای پروژه ها در حوزه آموزش دختران، توانمندسازی زنان. خیلی این برام جالب بود و نمیدونستم چه ارگانیزیشنیه چون ننوشته بود. گفتم خب بذار اپلای کنم، یه رزومه برای خودم درست کردم و فرستادم و بعد از چند وقت بهم زنگ زدن گفتن که بیا برام مصاحبه. اونجا بود که من متوجه شدم که این صندوق کودکان سازمان ملل یونیسف هست و خب مصاحبه خیلی جالب بود به دلیل اینکه سوال اونها هم همین بود که با دکترای موسیقی و استادی دانشگاه تهران چرا می‌خوای بیای صندوق کودکان سازمان ملل. پاسخی که اونجا دادم دقیقاً همون اتفاقی بود که در دوران 7 سال خدمت گذاریم در یونیسف بهش عمل کردم. پاسخ هم این بودش که با توجه به نقصانهای قانونی و عدم سیاستگذاری‌های درست توسط حکومت ایران، من احساس میکنم که کار در یک سازمان بین‌المللی یک بازوی قوی میشه برای من که بتونم خیلی از آرزوها و امیدهایی رو که برای زنان مملکتم به خصوص تو حوزه آموزش پرورش دارم بتونم پیاده بکنم. مسئولیت پروژه های آموزش دختران، توانمندسازی زنان و مهمتر از همه دفتر برنامه‌ریزی و تالیف کتب درسی و در حقیقت اینها یه تیم کارشناسی شدن که پذیرفتن پروژه‌ای رو که من طراحی کردم و تمایل بهش پیدا کردن. هیچ وقت نتونستم با جریان فاسد وزارت ارشاد مقابله بکنم، اصلا در حد من نیستش که مقابله بکنم، ولی هر اونجا که تونستم به عنوان یک فرد مخالفت بکنم، افشاگری بکنم و جریان موازی در کنارش را بندازم که افرادی که تشخیص میدن که اون نگاه صنعتی و فاسد و سوء استفاده مالی از موسیقی رو ندارن، یک جریان دیگری باشه که یک نگاه هنرمندانه و آکادمیک و فرهنگی به مقوله موسیقی فراهم بکنم که اگر کسی هست بتونه ازش بهره مند بشه. درسته که به دلیل اتفاقاتی که افتاده سرکوبی که شده اصولا دانشگاه در یه رخوتی به سر میبره، مملکت یه جوری اصلا اوضاعش همچین پویا و بسامان نیست، ولی اینکه شما امور روزمره رو وقتی دارین دانشجو رو مسئولیتشو به عهده میگیرین بچرخونید، دیگه این کمترین کاریه که میتونم بکنم. مگه یادشون رفته ندیم چجوری برنامه‌ریزی میشده؟ برنامه‌ریزی این که در تاریخ‌های که صابون آبینی گرمه این پیانو بره تو نگارخونه 100 دفعه اتفاق افتاده. مثلا اینجا مسئولا رد میشن به جای اینکه مثلا خوشحال شن از اینکه بازم با این همه محدودیت این همه دانشجو میاد، اینا همه به فکر پیشرفتن و به کار میکنن، دارن ساز میزنن، میان بیرون با همشون نزنن. کی میگه نزن؟ مثلا مبارزاتی که من کردم که موسیقی رو به تالار دانشکده هنرهای زیبا برگردونم. به من گفتن اینجا تالار شهید آوینی الان و برای سخنرانی استفاده میشه. من آقا
دکتر برکشتی یکی از مهمترین خدماتش ساختمان و طراحی این سالن بوده. این سالن قبل از تالار وحدت استاد خود من با ارکستر سمفونیک لندن اینجا کنسرت داده. یعنی چی؟ من سخنرانیه هی نامه‌نگاری. و خب اولین روزی که موفق شدم که مجوز کنسرت‌های دانشجویی رو در تالار دانشکده هنرهای زیبا که امروز تالار شهید آمینی هستش بگیرم، خب این میدونید یه اتفاق خیلی بزرگ بود و همین حمایت دانشجویان یه پتک بود که گروه موسیقی تصمیم گرفت مثلا تو سر آذین موحد بکوبه. ولی من اینو وظیفه‌ام میدونستم که استعفا بدم، حراست منو بخواد. مثلا من به حراست خواسته شدم یا چندین بار خواسته میشدم، ولی یه دفعه این بود که میگفتن که شما با آقایون دست میدید. من گفتم دست میدم یا دست میزنم؟ گفت چی؟ گفتم من در روش آموزشم مرتبا به آقایون دست میزنم. من مجبورم، چون هماهنگی روانتنی یکی از تخصصهای منه تو نوازندگی. من اگر با هماهنگی بدن دانشجو کار نکنم نمیتونم مثلا اون فرایند تفسیر و انتقال نیرو و تولید صدای درست رو منتقل بکنم. گفت گفتم من اگه لازم باشه به گلو دست میزنم، به فک میزنم، به شکم میزنم، به پهلوهای دانشجو، برای که تنفس همچون که من دستم میدادم. گفت حاضری اینا رو بنویسی؟ گفتم بله چرا ننویسم؟ تکنیک الکساندر، همه افکاران من میدونن یکی از تخصصهای من تکنیک الکساندر هستش. من شروع کردم همین رو نوشتم باز از منظر علمی الکساندر تکنیک که داشتم می‌نوشتم. مثلا وسط کار وسط صفحه بود گفت بس دیگه. گفتم مگه شما نمی‌خواید رو بدین آقایون مطالعه کنن؟ گفت نه. گفتم نه من بعد تا تهش بنویسم. ورقه دوم گرفتم و در پایینش نوشتم در صورت تمایل کلاس آموزشی برای کارمندان اداره حراست برگزار میکنم و اینو دادم و اومدم. وقتی که گرفت دستش میگم تقریبا همون کاری که دکترا میکنن. گفتم بگم نمیدونم چرا حالا خودتون میدونید. اندازه پشت آموزش پنجمی there we go و حالا بیارم و الان قاعدتا سیتون رو بهتر پیدا کردم. بیارم. خب الان این ساپورت آماده شده برای که دستا بهتر کار کنن. اگر رو بهت کن there you go قشنگ بشه. گود. و این رو من میتونم آزادش کنم. گود بیاریم. اتفاقی که بعد از خیزش افتاده که من به تهمت حمایت از دانشجویان از دانشگاه الان انفصال خدمت گرفتم. این باعث افتخار منه. ما در دانشگاه تهران هستیم که چیکار کنیم؟ حمایت از دانشجویان تهمت. خاک بر سر رئیس فعلی دانشگاه تهران، خاک بر سر رؤسا و مسئولینی که الان در قدرت هستن و در اون زمان خیزش لیاقت مدیریت نداشتن. من شعار دادم، فقط در کنار دانشجویان بودم، در اعتصاب اونها شرکت کردم، در نیامدن اونها به کلاس ها منم به کلاس ها نمیرفتم و وقتی با ارعاب دانشجو رو برگردوندن سر کلاس گفتم من با ارعاب در نمیگردم. با دانشجو گفتگو کنید. اگر با گفتگو دانشجوها سر کلاس برگشتن من برمیگردم. با ارعاب، با سلب امتیاز خوابگاه، با سلب امتیاز ورود به دانشگاه شما دانشجو رو دارین وادار میکنین برگردید سر کلاس. من اینجوری سر کلاس بر نمیگردم. بنده رو آقای رئیس دانشگاه تهران خواستن و میگن که چرا حمایت کردی از دانشجویان؟ آخه اصلا این سواله. خجالت نداره واقعا چنین سوالی؟ آقا تو چرا نکردی؟ به عنوان رئیس دانشگاه تهران جناب دکتر مقیمی شما چه سیاستی رو در نظر داشتید که باید پیاده بکنید؟ و این منجر شده به چی؟ به قطع حقوق بنده کماکان درس دادم. بعد از اینکه قطع حقوق شدم ولی دیدن این مثلا اینکه مشکلی نداره و کماکان دارم، من بارها قطع حقوق شده بودم در دانشگاه تهران به خاطر همین مسائلی که میگم دست میدی چرا این کارو کردی به ضرر گروه موسیقی. اصلا هدف من واقعا خدمتگزاری به نوع دیگه‌ای بود. من یه عمر در دانشگاه تهران روشنگری کردم. آقایون تازه به فکر افتادن. بعد با چی؟ با اتهام اینکه دانشجو رو تشویق به کشف حجاب کردی، دانشجو رو تشویق به دادن شعار کردی. آخه چقدر شما احمقید. من 30 ساله با شخصیتی که در دانشگاه تهران داشتم به دانشجو یاد دادم مطالبه ملی چیه، به دانشجو یاد دادم هنرمند بودن چیه، به دانشجو یاد دادم مسئولیت پذیری در مقابل حقوقی که میخواید چی هستش.
من سال‌هاست و حالا اومدین یه سری دروغ به من چسبوندین، دیر فهمیدین خوشگلا. من 30 سال کارمو کردم، حالا تازه اومدم برای من پرونده درست کردم که شما تهییج کردی دانشجویان رو، نمیدونم به کشف حجاب، به مزخرفات. دعوتنامه‌مو به دوم به من زنگ گفتن واسه یکم میده، بعد رشته‌ام اشتباهی رشته‌ام دعوتنامه ایرانی. دوم زنگ زدن که یکم بری. آره. چقدر پس کار به دبیرخانه کمیته انضباطی خیلی بعد درسته. اسم دانشگاهم نه دانشگاه. بعد من چشم نمی‌بینم دقیقاً ببینم چی نوشته واسم. و یکمم دوشنبه بوده، نوشته روز شنبه. همه چیش پس اشتباه. با توجه به شکایت واصله به این دبیرخانه مبنی بر عدم رعایت شمول دانشجویان از جانب شما مقتضی است و اینم که جمله‌ش هم که غلطه. در تاریخ 1 خرداد روز شنبه رأس 2:30 جهت اطلاع کامل از موضوع و گفتگو با کارشناس این واحد به آدرس فلان و فلان خیابان. چی میشه داستانه؟ این به خاطر همون بله یادمه در خانم اومد بی احترامی کرده. چه خوب کردی ایستادی گفتی بهشون؟ گفتم که بهشون من بی احترامی نکردم. همه اینا هم گفتم، توی دفاعیه هم نوشتم، منتها دیگه حالا باید منتظر باشم. حالا از ذوق دیدار از ذوق دیدار پریا و داستان‌های حجاب. الان تو خونه فلوت درس میدم و الکساندر تکنیک و این فعالیت من هستش. کماکان ارتباط با دانشجوها حفظ شده، چون خیلی هاشون میان و میرن، خیلی از دانشجوهای قدیمی کماکان برمیگردن به این کلاس، هم مینوازند، صحبت میکنیم، کار با هم دیگه انجام میدیم. به هر حال ارتباط کماکان باقی هستش. داریم در مورد صحبت میکنیم که نور کجاست؟ توی تاریک ترین نقطه ها. تو تاریک ترین نقطه ها نور هست؟ انتظارش زیاده دیگه. بله دقیقاً، چون تاریکی عدم نوره دیگه، در همون عدم نور هم این نوره، احساس این که آدم نور لازم داره ایجاد میشه.